اینجوری که دوستان عزیز مشاهده میکنین هوا سرد هم هست، نمیشه پیاده شد. به هر حال دارم فیلم میگیرم و به تصویر میکشم براتون از معدن اصلی که کنار کوه وجود داره. اونم جایی که آبینا وجود داره، اونم معدن اصلی است. اینا همش باطله است، به عیار سازی شده و عیارش جدا شده. بعد خدمتتون عرض کنم که باطل جدا شده و عیارش هم ازش جدا شده. بعد اعزام به شرکت شده، شرکت هم اونجا برای کندر سازی و سنگ آهن خاورمیانه، سنگ آهن معدن سنگان. واقعا سختی و مشکلات خودشو در پی داره این معدن، همچنین برای زیست محیطی و برای انسان، همچنین و برای حیوانات و هم برای کل بشر که همین منطقه سکونت دارن، بخصوص روستاهای اطراف معدن و بخصوص افرادی که داخل معدن کار میکنن، از دچار معده و از دچار ریوی و همه قلب و عروقی کلا دچار مشکل و دچار درد و چیز ناراحتی میشن. و انشالله برای همه این عزیزان و این اطرافیانی که دور معدن سنگ آهن سنگان وجود معدن سنگ آهن سنگان وجود دارن و از خداوند منان طلب شفا و سلامت رو خواستارم. خدمتتون عرض کنم که از این معدن سنگ آهن هیچ نعفی برای این روستاهای اطراف و حتی کارگرم با قیمت حقوق و حقوق پایین، سطح حقوق پایین، بدون مزایا، بدون حق اولاد، بدون اینا همه محاسبه میشه. بعد هیچ نعفی به حال مردم این منطقه و مردم این شهرستان و روستاهای بخش سنگان خاف و این منطقه هیچ نعفی نداره و به خصوص گرد و خاک و همچنین سمایی که در وجود داره در هوا و همچنین از کارخانجات سنگ و نل سازی معدن اوپال و همچنین فولاد سنگ آهن و همچنین ذوب آهن تولید میشه و همه چی پخش هوا و پخش فضا میشه که برای استشام کلی برای فرزندان ما، برای بزرگان ما، برای خود ما، برای همه ضرر و زیان آورد. و همچنین ای کاش که یک مورد حمایت و یک هوای سالم، همچنین یک هوای سالم به مردم خواستن. چیزی دیگه نمیخوان، چیز اضافی نمیخوان از این مسئولین، از این مسئولانی که تو همینجا وجود دارن که حتی نمیتونه یک گازوئیل تشکیل بده. یک گازوئیل که خیلی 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 به چشم نمیاد، خیلی به چشم نمیاد برای مسئولان این منطقه و مسئولان همچنین اوپال پورسیان و همچنین جاهای دیگه دارن اصلا به تاراج میبرن، اصلا مغیر نیست، هیچ مغیر نیست، هیچ سر جاش نیست تو این معدن ها. والله هیچ سر جاش نیست. اگه بذارن مسئولین کشور ما کار انجام بدن، والله به هممون نفع میرسه. ولی خب حیف که از اینا کنار نمیاد که خواسته باشیم چیزی به ما برسه و همچنین به نوعای ما برسه. این هم دستگاه عیارسازی و جداسازی سنگ آهن از